سلام، خسته نباشین. مرسی که اومدین، وقتتون رو گذاشتین و آره فقط یه اسم. محسن نظام الملکی هستم، دیولپر و در خدمتتون هستم تا ادیتور لیزی ویم رو بهتون معرفی بکنم. ادیتوری که خودم کار دیولپمنت هم با اون انجام میدم. در حقیقت تمام کار ادیت هم کار زمینه سیستم ادمنستریشن و هم کار دیولپمنت سافتور. و قبل از هر چیزی اینجا کسی هست با ویم کار کرده باشه؟ با ویم؟ کامیت گیت؟ پس کسی با ویم کار نکرده. لیزی ویم در حقیقت همون ویم هست که یک سری کانفیگوریشن های پیش‌فرض برای اون داره تا بتونید خیلی سریعتر ویمتون رو ستاپ بکنید و باهاش شروع به کار بکنید. ویم یک ادیتور حالا معروفی هست که خود کار کردن باهاش سخته ولی در عوض خیلی سرعت عمل رو بالا میبره و معمولا حالا افراد مبتدی و تازه کار سمتش نمیرن. و حالا چون اینجا کسی نیست که با ویم کار کرده باشه، من یک اینتروداکشن راجع به ویم باید خدمت شما بدم. ویم ترمینال بیس هست و خیلی قابل کانفیگ شدن هست و حرفش اینه که شما، یعنی فیچر اصلیش اینه که تمام فوکسش روی کیبورد هست و شما میتونید تمام عملکردهایی که روی یک ادیتور یا IDE دارید رو بدون که دستتون رو از روی کیبورد بردارید انجام بدید، بدون استفاده از ماوس. این برای کسی که خیلی با کیبورد کار میکنن مناسب هست. اما بیاین در عمل ببینیم که این ویم چی هست. برای مثال من یک فایل باز میکنم. فایل که قبلا نوشتم بش اسکریپت هست. خب الان من ویم رو باز کردم. این محیط ویم هست به صورت پیش‌فرض. وقتی وارد محیط ویم میشید شما نمیتونید چیزی تایپ بکنید. در عوض اگر مثلا شما کلید J یا کلید K رو بزنید بین خطوط جابجا میشید. و اگر مثلا کلید دو بار کلید G رو بزنید به اول خط یا اگر شیفت G رو بزنید به آخر فایل میرید. اما چیزی نمیتونید تایپ بکنید چون که ویم یک ادیتور مودال هست. به این معنی که مودهای مختلفی داره و وقتی ویم رو باز میکنید روی مود نرمال هست. به این معنی که عملگرهای ویم فعال هستن. یعنی به جایی که J رو بنویسه به یک خط پایین حرکت میکنه، یعنی میاد سمت پایین، با کار به سمت بالا حرکت میکنه، به اصطلاح ناویگیت میکنه. و مثلا اگر بخواید به انتهای یک خط برید شما با کلید استار میتونید به آخر اون خط برید اگر به کرسر دقت کرده باشید. اما اگر بخواید چیزی رو توش تایپ بکنید باید وارد یک مود دیگه بشید به اسم اینزرت. و چجوری وارد مود اینزرت میشید؟ کافیه شما کلید آی رو بزنید. اگه من الان که روی این خط هستم کلید آی رو بزنم اون پایین اینجا برای من می‌نویسه اینزرت، یعنی الان توی مود اینزرت هستم و الان من هر کلیدی روی کیبورد بزنم شروع میکنه به تایپ کردن. اگر دوباره اسکیپ رو بزنم از مود اینزرت خارج میشه، دیگه اینجا اینزرت نمی‌نویسه و وارد مود نرمال میشه و حالا باز دوباره من میتونم توی کدم جابجا بشم بین خطوط با حروفی که با در حقیقت دکمه‌های کیبوردم، یعنی مثل J و K و دکمه‌های دیگه که هر دکمه یک عملکرد داره. این باعث میشه که من نخوام دستم از روی کیبورد بردارم، با کلید J و K میتونم بالا و پایین بشم بدون که بخوام حالا از ماوس استفاده کنم یا بخوام از جهت‌های بالا و پایین استفاده بکنم. آره خوب شد گفتی. خب اما من میخوام الان بیام راجع به لیزی ویم صحبت بکنم. این صرفا یه ادیتور ساده است و خب هیچی نداره، نه فایل تری داره
نه اگه من کلی توش بنویسم بهم خطا میده. ولی چیزی که من میخوام الان راجع به صحبت بکنم یه ادیتور مثل VS Code هست که در حقیقت مبتنی بر ویم و تحت ترمینال هست. این ادیتور لیزی ویمه. الان شروع میکنم و فیچرهایی که داره رو معرفی میکنم. اولین فیچری که میخوام معرفی کنم یک فایل تری هست. شما به صورت پیش‌فرض اینو توی ویم ندارید. ولی خب اگر بخواید به عنوان یک آیدی استفاده کنید، هر کسی انتظار داره که آیدیش یه همچین چیزی فایل تری داشته باشه. لیزی ویم این رو به صورت دیفالت به شما میده. البته من اینو آوردم سمت راست، معمولا فایل تری ها سمت چپ هستن. ادیتور ویم خیلی قابلیت کاستومایز شدن داره و من تغییر دادم آوردم سمت راست برای خودم. اینجا من میتونم توی فایل تریم با همون کلیدهای ویم جابجا بشم. همه اینا با کیبورد و من هر کلیدی هم میزنم اینجا شما میتونید ببینید که من چه کلیدی رو دارم فشار میدم. یه فایل باز میکنم. یه اکسپلورر هم اینجا داره که من اگر روش کلیک کنم میتونم با سرچ کردن اسم فایل رو پیدا بکنم. به این صورت یه بار دیگه بازش میکنم و یه فایل رو توش پیدا میکنم. خب ما یک سری کی بایندینگ داریم توی ادیتور ویم که کارامون رو باهاش انجام میدیم، چون عملا اینجا از موس استفاده نمی‌کنیم. عمده کی بایندینگ های ما با یک کلید خاص شروع میشن که اینجا کلید اسپیس هست. به فرض مثلا اگه من 2 بار اسپیس رو بزنم یه همچین چیزی باز میشه و من میتونم با تایپ کردن اسم فایل اون رو پیدا بکنم. الان تو همین فایل هستم. خب فایل server.rs هم باز کردم و توی یه تب جدید برام باز شد. بین تب ها میتونم با آلتو جی یا آلتو کا جابجا بشم. باز من یک فایل دیگه باز میکنم تا بشه 3 تا تب. میتونم تب هامو جابجا بکنم با آلتو شیفت و مثلا جی. و اگر دیدید من این کارگو رو آوردم روی تب اول جابجاش کردم. خب کی بایندینگ های به صورت پیش‌فرض ویم یه سری کی بایندینگ داره که ممکنه حالا شما وقتی اینا رو استفاده می‌کنید به خاطر نصب کنید. اما لیزی ویم یک آپشن خوبی که داره، شما وقتی کلید اسپیس رو میزنید کیا رو، یعنی کی بایندینگ ها رو اینجا بهتون نشون میده و راهنمایی میکنه. اگر اونها رو فراموش کرده باشید بتونید دوباره به یاد بیارید. مثلا اینجا اگر یه بار دیگه من اسپیس رو بزنم برای find files باز میشه، میتونم فایل هامو پیدا بکنم. اگر بی رو بزنم باز یک پاپ آپ جدید باز شد و بهم میگه که اگر مثلا دیلیت رو بزنم این بافر یا همون تب رو میبنده واسم. من الان دی رو میزنم و کارگو بسته شد. همه اینا با کیبورد انجام میشه. من میتونم ویندوزم رو اسپلیت بکنم با این کلید. الان 2 تا ویندوز مجزا داریم. باز همین ویندوز رو هم میتونم یه بار دیگه اسپلیت بکنم و الان 3 تا ویندوز دارم و میتونم حالا با موس سایز اینا رو هم تغییر بدم. خب برم این ویندوزهای اضافی رو ببندم. خب. دیگه حالا بیایم راجع به یه سری فیچرهایی صحبت کنیم که معمولا توی VS Code استفاده می‌کنیم، مثلا کامنت کردن کد که ما همه اینا رو هم اینجا داریم.
من با این کی بایندینگ میتونم یه خط از کد رو کامنت بکنم، میتونم سلکت بکنم و کامنت بکنم. خب ادیتور ویممون به LSV مجهز هست، به این معنی که حالا توی این فایل client.rs فانکشن say hello من فیچرهایی مثل go to reference، یعنی جاهایی که این فانکشن صدا زده شده رو دارم، با کلید ترکیبی GR میره جامپ میکنه توی حالا go to reference به رفرنس هایی که به این فانکشن شده توی فایل. go to definition دارم، میتونم به definition این فانکشن ارجاع داده بشم. میتونم دیسکریپشن فانکشن ها یا تایپ ها رو ببینم. اینجا تایپ ریزالت با شیفت کا اگر بزنم دیسکریپشنش رو میبینم. این دیسکریپشن هست که حالا توی لایبرری تعریف شده و من اون رو میبینم. میتونم رینیم سراسری داشته باشم، به این معنی که یک فانکشن یا یک متغیر رو رینیم بکنم به طوری که توی کل پروژه اسم اون تغییر بکنه. خب این سی هلو رو مثلا میکنم سی گودبای. حالا اون جایی دیگه هم که این صدا زده شده تغییر میکنه، هر جایی که صدا زده شده باشه. خب ما مثلا ارورها رو میبینیم، وارنینگ ها رو میبینیم توی لیزی ویم، دقیقا همون جوری که انتظار داریم و توی VS Code استفاده میکنین. الان میتونم این وارنینگی که اینجا داده رو کاملش رو ببینم. وارنینگی که داره مثلا داره میگه این ایمپورتی که کردی یه ایمپورت اضافی استفاده نشده. و باز یه چیز دیگه داریم به اسم کد اکشن که میتونه وارنینگ ها و ارورها رو برای ما فیکس بکنه. کد اکشن مثلا به این صورتی که مثلا حالا باید کی بایندینگش رو حفظ باشین ولی میتونین از این پاپ آپ هم استفاده بکنین. باید توی قسمت LSP رفت و این گزینه اولی کد اکشن اگه بزنید یک سری آپشن به ما میده که یک سری حالا تغییرات متناسب با رفع اون وارنینگ یا ارور انجام بدیم. و اگه به این آخریه دقت کنید میگه remove unused imports. اگه من این آخری رو انتخاب بکنم خودش به صورت اتوماتیک ایمپورت هایی که unused هستن رو برای من حذف میکنه. یه چیز جالب دیگه هم که هست، شما وقتی دارید کد می‌نویسید و چیزی رو ایمپورت نکرده باشید با استفاده از همین کد اکشن اتوماتیک خودش براتون ایمپورت رو اضافه میکنه. راجع به فیچرهای گیت بگم توی این ادیتور. این قسمت‌هایی از کد که این رنگی هستن یعنی اینکه لاین جدید هستن و هنوز کامیت نشدن. باز هم با کی بایندینگ میتونید بین اینا خیلی سریع جامپ کنین، بپرین. اگر دقت کرده باشین که من چه حروفی رو تایپ کردم مشخص بود که با 3 تا کلمه با 3 تا دکمه یعنی یک کی بایندینگ تونستم بین اینا سویچ کنم. میتونم استیجش بکنم این خط از کد رو. الان استیج شد این خط و این رنگش هم عوض شد. فقط همین خط رو استیج کردم. چی؟ الان خط رو استیج کردم، کل فایل رو استیج نکردم. کل فایل هم میشه استیج کرد. اگر بخواید حالا یک
در حقیقت دسترسی کامل داشته باشید به همه چیزایی که حالا گیت میخواد، کاری که میخواید با گیت انجام بدید، یک گیت ادیتور داره داخل خودش که به این صورت باز میشه و اون سمت چپ فایل ها هستن و قسمت سمت راست محتوای فایل رو نشون میده، دیفشون رو در حقیقت نشون میده. و حالا اینجا میتونید دیگه هر فایل رو که میخواد استیج بکنید. مثلا من میتونم کلاینت رو الان استیج کردم همش. باز گیت بلیم رو داریم. الان گیت بلیم رو اگه بزنم، حالا شاید خیلی مشخص نباشه ولی این یه پاپ آپ هست و اونجا مثلا گفته که این کامیت رو کی زده و در حقیقت اسم کامیت چی بوده و دیفش چی بوده. بفهم. لیزی گیت. نه لیزی گیت بود. آره. من خودم لیزی گیت رو جدا باز میکنم، تو خودش باز نمیکنم، اونجوری راحت ترم. نه لیزی گیت رو باید نصب کنی که اینم نشون بده، جدا باید نصبش کنی. خیلی وقتی نمونده، نصب کردنش رو که دیگه وارد نمیشم، تو سایتش میتونید برید ببینید. اما کانفیگش توی فایل، توی مسیر .config nvim اینجا کانفیگ‌ها توی این قسمت هستن. توی کانفیگ های جنرال هستن که مپس‌ها رو میتونید اینجا تعیین کنید، بخواید تغییر بدید، همونجوری که من الان انجام دادم. و آپشنز تغییرات کلی ادیتور هست، مثلا تم سفید باشه یا مثلا فاصله تبا چقدر باشه و حالا سری آپشن‌های دیگه که حالا بیشتر حالا ویم کارا باش آشنا هستن. و توی پلاگین هم کانفیگ هایی که مربوط به پلاگین هایی میشه که جدا اضافه کردیم به ویم و خود حالا لیزی ویم یه سری پلاگین ها از قبل داشته و اونا رو باید اینجا تغییر بدید. مثلا من این فایل رو باز میکنم، هر کدوم از اینا یه دونه پلاگین هست و مثلا این بخوام تغییرش بدم تحت عنوان حالا این فایل لوآ هست ولی خیلی هم حالا شبیه، یه مقدار شبیه جیسون هم هست دیگه. حالا اینجا کانفیگ میشه، حالا بیشتر باید شما خودتون برید و مطالعه بکنید راجبش، چون خیلی هم وقت گیر هست، خیلی هم الان دیگه فرصتی نیست من بخوام بیشتر توضیح بدم. همین، خسته نباشید.